وگرنه بعد مامانم بعضی از روزام حتی بدون حرف زدن با کسی میگذشت. خب الان کارم پیدا کردی، پس ازدواج کن دیگه. برای حرف زدنم باید یکی رو پیدا کنی. وقتی بچه دار بشین خانوادتم کامل میشه. نه خاله جان، به آدم تنهایی مثل من کی میخواد دختر بده؟ نه خیر پسرم، اصلا همچین چیزی نیست. تو هیچی کم نداری، خودتو دست کم نگیر باشه؟ اگه تو بخوای ما هستیم تا یه دختر خوب برات پیدا کنیم. واقعا خاله؟ منظورم برای من واقعا افتخاره که این خوبی رو به من بکنید. اما خاله